مأموریت‌های افسانه‌ای عصر طلایی اکتشافات فضایی توسط مردی اوکراینی ممکن شد که دو اسم داشت، یکی واقعی و دیگری جعلی، و البته هر دو فراموش شدند. اوکراین سال 1901. سالهای کودکی الکساندر شرجی به خوبی ثبت نشده، اما عده‌ای بر این باورند که حکومت مادرش رو که یک فعال سیاسی بوده وقتی الکس 5 ساله بود به زور از اون جدا کرده. اون در میون کتابای ریاضی و فیزیک پدرش پناه می گرفت، اما زمانی که الکساندر 13 ساله بود پدرش رو هم از دست داد و بعد از اون با مادر بزرگش زندگی می کرد. الکساندر با وجود سختی‌های زیاد تونست در بهترین مؤسسه مهندسی در اوکراین تحصیل کنه، اما فقط 2 ماه بعد از رسیدن به اونجا در سال 1914 به ارتش تزار برای جنگیدن در اولین جنگ جهانی فراخوانده شد. میون جهنم جنگ در خط اول نبرد، الکساندر شرجی یک استراتژی علمی برای کاوش ماه به ذهنش خطور کرد. جنگ به پایان رسید، اما جهنم شرجی با جنگ به پایان نرسید. بعد از انقلاب و به قدرت رسیدن بولشویک ها، شرجی و افسران سابق تزار دشمنان مردم انگاشته شدند. شرجی نمیتونست در اتحادیه شوروی آرامش داشته باشه. اون به سادگی ناپدید شد. وقتی در نهایت پدیدار شد، دیگه الکساندر شرجی نبود. اون نام یک مرده رو برداشت. اون اکنون یوری کندراتایک بود. اون بالاخره کتابی رو منتشر کرد که زمانی رویاشو در میون سنگرها در سر میپروراند، اما هیچ ناشری به اون علاقه نشون نداد، پس کتابو به خرج خودش چاپ کرد. اون این کتابو به منظور ساخت یک موشک میان ستاره‌ای به هر کسی که میتونست این برگه ها رو بخونه نوشت. کندراتایک برای طراحی یک بالابر قلعه ثبت نام کرد. اتحادیه شوروی با کمبود فلز روبرو بود، پس چالش کندراتایک این بود که بزرگترین بالابر قلعه‌ای رو تنها با استفاده از یک میخ بسازه. چون این چیزی کابوس استالین بود. اونها بعد از اتمام ساخت بالابر قلعه کندراتایکو به خاطر خرابکاری دستگیر کردند. کندراتایک محکوم به گذراندن 3 سال در اردوگاه مخصوصی شد که دانشمندا و مهندسا به بردگی گرفته می شدن و روی پروژه های بلند پروازانه کشور کار می کردن. کندراتایک خودش رو درون یک پروژه انرژی بادی غرق کرد، اما همچنان رویاش کاوش در منظومه شمسی بود. در اردوگاه اون با سرگئی کارالیوف آشنا شد، کسی که مثل خودش آرزوی ترک زمین برای کاوش کیهانو داشت. کارالیوف کسیه که بعدها پدر برنامه موشکی شوروی شد. اون میخواست نام کندراتایک رو وارد برنامه موشکی نوظهورش کنه، اما کندراتایک شدیداً میترسید هر گونه تغییر در وضعیتش منجر به بررسی دقیق تری توسط پلیس مخفی بشه و معلوم نبود با اون چی کار میکردن، پس انجامش نداد. وقتی آلمان به روسیه حمله کرد، کندراتایک برای خدمت در خط اول نبرد داوطلب شد، جایی که تجهیزات ارتباطی و مدیریت میکرد. سرنوشت دقیق اون مشخص نیست، اما احتمالاً در یکی از شب‌های فوریه سال 1942 در یکی از جنگ‌ها از دنیا رفته. اون فقط 44 سال داشت. این پایان داستان زندگی اون بود، اما پایان رویاش نه. در روزهای اول برنامه آپولو دانشمندا و مهندسا تلاش میکردن تا راهی کشف کنن که چطور یه موشک میتونه زمین رو ترک کنه و مستقیما و بدون تصادف روی ماه فرود بیاد و بعدش بتونه به پرواز در بیاد و خدمه رو به سلامت به خونه برگردونه. این شیوه به صعود مستقیم معروفه و خب موفقیت آمیز نیست. اونها به بن‌بست خورده بودن. 2 دانشمند فضایی رویای کندراتایک رو زنده نگه داشتن. اونها دستنوشته 40 سالش رو به جان هوبل تحویل دادن. تقدیم به کسی که این نوشته را میخواند و موشک میان سیاره‌ای را خواهد ساخت. اول از همه برای انجام چنین کاری اجازه ندهید
تردید شما را بترساند. ناسا ایده کندراتایک در زمینه مدارگرد ماهو گرفت و با اون راهی سفری طولانی به ماه شد. اما افق فکری کندراتایک فراتر از این بود. اون نخستین عملیات شناسایی سری منظومه شمسی رو با گردش به دور سیارات رو در سرش پروراند و از نیروی جاذبه اونها استفاده کرد تا این فضاپیما رو با سرعت بیشتری به نقاط دورتری در فضا بفرسته. فضاپیمای کاسینی به این شکل به زحل رسید. نام یوری کندراتایک فراموش شده بود، اما یک نفر اونو به خاطر داشت. وقتی نیل آرمسترانگ از سفرش به ماه برگشت، به اوکراین رفت و از خونه دوران کودکی مردی که سفر افسانه‌ای اونو ممکن ساخته بود دیدار کرد. چه استعدادایی، چه فکرای نو، چقدر انسانایی که میتونستن کارای بزرگی بکنن تو جنگا یا شرایط داخلی بد کشورها از بین رفتن. ما بازیچه انسان‌های کوتاه فکری هستیم که این شرایط رو درست میکنن. واقعا ما داریم در ازای چی رو از دست میدیم. ما هنوز به بلوغ نرسیدیم. نه.